رج 14 رو هم تا آخر انجام دادیم. آخرین پای کوتاه رو بافتم توی نخ پشتی گندمی پای کوتاه قبلی و بست باید بزنم به پای کوتاه ابتدای رج. با یه بسته دیگه میرم رو پای کوتاه بعدی، با یه بسته دیگه روی پای کوتاه بعدیش. یعنی ببینید اولین پایه رو که بست زدم 2 تای دیگرم بست میزنم. همینجا یک زنجیره میزنم و یک پایه کوتاه. درسته؟ حالا ببینید اینجا 1 2 3 تا پایه کوتاه داریم که روش چیزی نمی بافیم و داخل این فضای 3 زنجیره باید 8 تا پایه دوبل ببافیم. اختلافشون 1 زنجیره باشه. این 1 پایه دوبل، دومی، سومین پایه دوبل. اجازه بدین من 8 تا پایه دوبل رو ببافم. 8 تا پایه دوبل رو بافتم دیگه. اینجا آخرین زنجیره رو نمیزنم، میشمرم. ببین اینور از پایه کوتاهی که بافتیم 3 تا پایه کوتاه رو ما نبافتیم دیگه. این قسمت 3 تا پایه کوتاه رو رها کردیم. پس اینورم همین کار میکنیم. 1 2 3 رها میشه. روی این پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافیم. بعد 3 تا زنجیره میزنم. 4 تا پایه کوتاه باید رها بشه. 1 2 3 4. روی پنجمین پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. بعد اینجا ببینید 1 2 3 تا پایه کوتاه رها میشه که پایه دوبل رو میبافم. پس این قسمت بعد از اینکه 3 تا زنجیره زدم میشمریم. 4 تا پایه کوتاه رو بافت انجام نمیدیم. روی پنجمی یک پایه کوتاه میبافم و حالا دوباره رسیدم به همون موقعیتی که ابتدای بافت داشتم. 2 تا نخ میگیرم دور قلاب. داخل این فضای 3 زنجیره پایه های دوبل میبافم با فاصله 1 زنجیره. یعنی باید اینجا 8 تا پایه دوبل ببافم و بینشون 1 زنجیره بزنم. عذر میخوام این قسمت اشتباه شد. 2 تا نخ دور قلاب باید بندازیم. این سومین پایه دوبل، 4 5 6 7 و پایه دوبل 8. دیگه زنجیره نمیزنم. پایه کوتاه رو میشمرم. 1 2 3. روی پایه کوتاه 4 یک پایه کوتاه میبافم. 3 تا زنجیره میزنم. حالا 1 2 3 4 پایه کوتاه رو رها میکنم. روی پایه کوتاه 5 یک پایه کوتاه میبافم. از اینجا ببینید 1 2 3 تا پایه کوتاه باید مونده باشه که رها کنم و دوباره توی این قسمت پایه دوبل ببافم. پس ببینید به این شکل میشه رجمون. تا انتهای رج لطفاً با همین الگو پیش برید. خب دوستای عزیزم، رج 15 هم تموم شد. آخرین 3 زنجیره رو میزنم. ببینید آخرین 3 زنجیره رو میزنم. در واقع اینجا 4 تا پایه کوتاه رها میشه. روی پایه کوتاه ابتدای رج یک بست میزنم. با یه بست از رو پایه کوتاه بعدی رد میشم و با یه بست خودم رو به فضای بین 2 تا پایه دوبل را میرسونم. همینجا 1 زنجیره و 1 پایه کوتاه. 4 تا زنجیره میزنم. شروع رج جدید هستش. رج 16 فکر می‌کنم هستش دیگه. درسته. 4 تا زنجیره میزنم. میام تو فاصله بین تک زنجیره ها پایه کوتاه میزنم. یه پایه کوتاه. دوباره 4 تا زنجیره تو فاصله تک زنجیره پایه کوتاه. 4 تا زنجیره تو فاصله بین 2 تا پایه دوبلا پایه کوتاه میبافم.
در واقع ما اینجا باید 6 تا فضای 4 زنجیره داشته باشیم که تا بین 2 تا پای دوبل آخر هم یک پای کوتاه میزنیم. ببینید به این شکل میشه. 1 4 2 3 4 5 6 تا فضای 4 زنجیره ما داریم، بین پای دوبلامون میبافیم. خب میرسیم به این قسمت کار. ببینید این پای دوبل آخره که روش بافتی انجام نمیدم، این پای کوتاه بافتی انجام نمیدم. میرسم به این فضای 3 زنجیره بودش که اینجا بافته بودیم، داخلش یک پای کوتاه میبافم. میرم تو دسته بعدی به پای کوتاه و پای دوبل اول کاری ندارم. تو فضای بین 2 تا پای دوبلام یک پای کوتاه میبافم. پس پای کوتاه اولم رو از بین 2 تا پای دوبلا شروع میکنم. بعد 4 زنجیره میزنم، دوباره بین 2 تا پای دوبلمون پای کوتاه میزنم. حد فاصلش 4 زنجیره است. پس به همین صورت لطفاً تا انتهای رج پیش برید. فقط روی این قسمت یک پایه کوتاه میبافیم. ببینید بافتمون به این شکل میشه توی این رج. تا انتهای رج با همین بافت پیش برید لطفاً. رج 16 رو تا انتها بافتم. خب ببینید آخرین پای کوتاه رو توی این فضا بافتم و حالا باید بست بزنم به ابتدای رج. با یه بسته دیگه وارد فضای 4 زنجیره میشم. همینجا 1 زنجیره و 1 پای کوتاه. رج 17 رو میخوام شروع بکنم. رج 17 هم دقیقاً مثل رج 16 هستش. بعد از اینکه پای کوتاه زدیم 4 تا زنجیره میزنم، 1 پای کوتاه تو فضای زنجیره ای، 4 تا زنجیره و تو فضای زنجیره ای 1 پای کوتاه میبافم. 4 زنجیره تو فضای زنجیره ای 1 پای کوتاه. 4 زنجیره و تو فضای زنجیره ای 1 پای کوتاه. آخرین 4 زنجیره رو میزنم و تو فضای زنجیره ای 1 پای کوتاه. ببینیم چند تا شد. 1 2 3 4 5. پس توی رج 17 ما روی این قسمت باید 5 تا فضای 4 زنجیره داشته باشیم. بعد برای ادامه کار ببینید اینجا یه پای کوتاه داشتیم، اینجا یه پای کوتاه و یه پای کوتاه، به اینا کاری نداریم. مستقیما میرم توی فضای 4 زنجیره دسته بعدی، 1 پای کوتاه میزنم، 4 زنجیره و دوباره شروع الگو. روی هر فضای 4 زنجیره 1 پای کوتاه میبافم. فاصله بینشونم که 4 زنجیره است. پس به همین صورت رج 17 رو هم تا انتهای کار ادامه بدید. رج 17 رو هم تموم کردم، تا انتها بافتم. ببینید قرار شد توی هر دسته ما 5 تا فضای 4 زنجیره داشته باشیم. خب رسیدم به انتهای رج. ببینید این پای کوتاه و پای کوتاه رها میشه. رسیدم به پای کوتاه ابتدای رج که یک بست به گندمیش میزنم. با یه بست دیگه وارد فضای 4 زنجیره میشم. همینجا 1 زنجیره و 1 پای کوتاه میزنم. دوباره مثل رج های قبل 4 زنجیره میزنم. تو فضای زنجیره ای 1 پای کوتاه. 4 زنجیره تو فضای زنجیره ای 1 پای کوتاه. 4 زنجیره تو فضای زنجیره ای 1 پای کوتاه. 4 زنجیره و تو فضای زنجیره ای آخرین فضای زنجیره از این دسته 1 پای کوتاه میزنم. ببینید 1 2 3 4، یعنی تو این دسته من توی رج 18 4 تا فضای 4 زنجیره‌ای دارم. درسته؟ حالا این پای کوتاه ها رو رها میکنم، مستقیما میرم توی ببینید این دسته جدید از گلبرگ جدید. 1 پای کوتاه میزنم، دوباره شروع میکنم الگو رو از ابتدای رج. 4 زنجیره 1 پای کوتاه.
4 زنجیره و یک پایه کوتاه تو فضای زنجیره‌ای، 4 زنجیره و تو فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 4 زنجیره و تو آخرین فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه. بازم تو این دسته ما 4 تا فضای 4 زنجیره‌ای داریم. دیگه زنجیره‌ای نمیزنم، این 2 تا پایه کوتاه رها میشه. توی اولین فضای 4 زنجیره‌ای از دسته جدید یک پایه کوتاه میزنم. پس ببینید کارمون به این شکل میشه توی رج 18. این 3 تا رج خیلی راحت بود. رج 18 رو هم تا انتها ببافید. برای رج 19 خدمت میرسم. به انتهای رج 18 رسیدیم. بعد از اینکه آخرین پایه کوتاه رو توی آخرین فضای زنجیره‌ای از دسته آخر زدم، با یک بست به پایه کوتاه اول رج وصل میکنم. با یک بسته دیگه میام تو فضای زنجیره‌ای، همینجا یک زنجیره میزنم. خب رج 19 هستیم. داخل هر فضای 4 زنجیره ما باید 5 تا پایه کوتاه ببافیم. 3 4 و 5. یک زنجیره میزنم، میرم تو فضای بعدی. 1 2 3 4 و 5. یک زنجیره میزنم، میرم تو فضای بعدی. 1 2 3 4 و 5. یک زنجیره میزنم، یعنی از هر فضای زنجیره میخوام بریم توی فضای زنجیره بعدی، حد فاصلش یک زنجیره است. دوباره توی آخرین فضای زنجیره از این دسته 5 تا پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. ببینید اینجا 2 تا پایه کوتاه داشتیم، اینجا مثل همون قسمت انجام میدیم چون الان میخوایم وارد دسته بعدی بشیم. بازم یک زنجیره میزنم، مستقیما میرم توی فضای زنجیره بعدی، 5 تا پایه کوتاه میبافم. پس ببینید ما تا انتهای رج 19 با همین روش پیش میریم. تو هر فضای زنجیره‌ای 5 تا پایه کوتاه میبافیم، حد فاصلش یک زنجیره باید باشه. تا انتهای رج به همین صورت پیش برید. دوستای عزیزم رج 19 رو هم تموم کردیم. بعد از اینکه آخرین پای کوتاه ها رو زدم، یک زنجیره زدم، باید بست بزنم به گندمی پای کوتاه ابتدای رج. ولی بازم مثل چند رج قبل من روی نخ عقبی این گندمی پای کوتاه بست میزنم. 2 تا نخاشو نمیگیرم، همینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه بلند اول رج. ببینید ما تو این قسمت روی تمام این پایه کوتاه ها باید پایه بلند ببافیم، ولی فقط روی نخ پشتیشون. به این صورت فقط نخ پشتی رو میگیریم. 5 تا پایه کوتاه این قسمت داشتیم، پس میشه 5 تا پایه بلند توی هر قسمتی. الان رسیدم به این زنجیره. ببینید این گندمی که میبینید مال این زنجیره است. پس دوباره زنجیره رو رها میکنم، دوباره شروع کنم از این پایه کوتاه نخ پشتیشو میگیرم و میبافم. ضمناً برای رج بعد نگاه کنید، ما اینجا 5 تا پایه بافتیم دیگه. 1 2 3 4. این 4میه رو لطفاً با یه سنجاقی یا چیزی علامت گذاری بکنید، چون ما قراره توی رج بعد رو این بافت انجام بدیم. پس رج 20 رو به همین صورت ادامه میدیم. الان این 5 تا این سمتو که بافتم فضای زنجیره رو رها میکنم، میرم روی پایه کوتاه ابتدای رج از 5 تای بعدی و روی نخ پشتیش بافت انجام میدم. توی کل مسیر کل رج 20 ما فقط روی نخهای پشتی پایه کوتاه ها باید پایه بلند ببافیم. ببافید به همین شکل تا انتهای رج.
خب رج 20 رو هم تموم کردیم. ببینید پای کوتاه ها رو بافتم. ببینید ما هر پای بلندی رو روی پای کوتاه بافتیم. پس فضاهای زنجیره‌ایمون اصلاً بافته نشده. در نتیجه سعی کنید این اشتباه انجام نشه. به همون تعدادی که ما توی رج 19 پای کوتاه داشتیم، به همون تعداد پایه بلند روش باید بافته بشه. بست میزنم به پایه بلند ابتدای رج. 1 2 3. به سومین زنجیره از پای بلندم بست میزنم. همینجا یک زنجیره میزنم و یک پایه کوتاه همینجا میبافم روی پای بلند اول. پایه چهارم رو خدمتون گفتم که علامت گذاری بکنید. حالا باید روی پایه چهارم یک پایه سوبل ببافیم. 3 تا نخ دور قلاب میندازم. به این صورت قلاب رو وارد پایه چهارم میکنم و یک پایه سوبل دورش میبافم. به این صورت. بعد ببینید نگاه میکنیم که اینجا من پایه کوتاه بافتم دیگه. پایه بعدی رو رها میکنم. رو این پایه دوباره باید پایه کوتاه ببافم. پس رو این پایه باید پایه سوبلم جلوی کار قرار بگیره. رو این پایه باید پایه کوتاه ببافم. حالا دوباره نوبت پایه سوبله. من روی این پایه سوبل بافتم. پایه بعدی رها. رو پایه بعدی پایه سوبل باید بافته بشه. پس این ببینید من اینجا پایه سوبل بافته بودم. این پایه رها میشه. پایه بعدی رو میگیرم و یک پایه سوبل دورش میبافم. دوباره میبینم که اینجا پایه کوتاه بافته بودم. پایه بعدی رها. رو این پایه باید پایه کوتاه ببافم. یعنی قلاب رو از پشت میبرم و گندمی پایه کوتاه رو میگیرم. بازم حالا نوبت پایه سوبله. روی این پایه سوب بافته بودم. نگاه کنید انتهای پایه سوب رو کدوم پایه است. این پایه رها میشه. رو پایه بعدی یک پایه سوبل بافته میشه. روی این پایه کوتاه بافته بودم. پایه بعدی رها میشه. رو پایه بعدیش از پشت پایه سوبل یک پایه کوتاه میبافم. ببینید برای اینکه حالا اشتباه نکنی، ببینید این فرم حالا تزئینی ایجاد میشه. نگاه کنید روی این پایه من پایه سوبل بافته بودم. رو گندمی پایه قبلش باید پایه کوتاه ببافم. این مسئله باعث میشه ما اشتباه نکنیم. پس ببینید من الان 3 تا نخ دور قلاب میگیرم. روی این پایه باید پایه سوبل ببافم. بعد میام رو گندمی این پایه که پایه قبلش پایه کوتاه میبافم. پس اینجا اگه پایه سوبل بافتم، پایه نگاه کنید این پایه سوبل بافته شده. روی این گندمی پایه قبل میام پایه کوتاه میبافم که دیگه هی نخوایم بشماریم 1 2 که پایه کوتاه بافته بشه. پس ببینید بافتمون تو این قسمت به این شکل هستش. یه بافت تزئینی اینجا میبافیم. اجازه بدین من اون بافتی رو که قبلا انجام داده بودم خدمتتون نشون بدم. ببینید که به چه صورتی هستش. اینجاست. نگاه کنید این قسمت. اینا همون پایه سوبل هایی هستش که من بافته بودم. ببینید پس کارمون به این شکله. ببینید دوربین زوم بکنه. ببینید به این شکل میشه. اینجا تقریبا یک ردیف فرم تزئینی ایجاد میکنیم با پایه های سوبل موربی که میبافیم. پس این رج رو هم لطفاً ادامه بدید تا انتها.